سلام، به بخش انگلیسی کانال نوردویچ خوش اومدین. I'm ستایش your language coach. من ستایش هستم از کانال نوردویچ و اینجام تا به شما کمک کنم انگلیسی رو قدم به قدم از سطوح مقدماتی تا سطوح پیشرفته تر یاد بگیرید. این ویدیو از سری ویدیوهای آموزش انگلیسی ما درباره گرامر هست. یک گرامر خیلی خیلی مهم. همونطور که توی اسلاید اول میبینید ویدیو امروز ما درباره سیمپل پست یا همون پست سیمپل هست و همونطور که گفتم این گرامر خیلی مهمه، چندین قسمت داره و ما قراره که تمام نکات و قسمت‌های مختلفش رو با هم دیگه بررسی کنیم. البته نه توی یک ویدیو بلکه توی چندین تا ویدیو. قراره کنارش با هم کلی تمرین کنیم تا کامل این گرامر و قسمت‌های مختلفش براتون جا بیفته. پس بریم که شروع کنیم. Let's get the ball rolling. اولین قسمتی که قراره ما بهش بپردازیم گرامر سیمپل پرزنت برای افعال to be هست. برای افعال to be هست همونطور که می‌بینید. پس با من همراه باشید. خب همونطور که توی ویدیوهای قبلی یاد گرفتیم میدونیم که افعال to be همون am is are توی زمان حال ساده یا simple present هستن. برای تبدیل این افعال to be به زمان گذشته از دو فعل was یا were استفاده میکنیم. به مثلا دقت بکنید. Tom is at school today. Tom is at school today. Tom امروز توی مدرسه است. اگر بخوایم به شکل گذشته جمله بنویسیم میتونیم بگیم Tom was at school yesterday. at home. Tom was at home yesterday. چه اتفاقی میفته؟ توی جمله اول فعل اصلی ما فعل is یا همون فعل to be is هستش. این فعل to be یعنی فعل is به was تبدیل میشه و جملهمون به گذشته تبدیل میشه به این شکل. حالا به این دوتا مثال دقت کنید. We are at school today. ما امروز توی مدرسه هستیم. We are at school today. به شکل گذشته میتونیم بگیم We were at home yesterday. We were at home yesterday. چه اتفاقی افتاد؟ توی جمله اول فعل to be are فعل اصلیمون بود و این فعل to be برای تبدیل شدن به گذشته به were تبدیل میشد و جملهمون به این شکل به زمان گذشته میرفت. خب حالا قراره با هم یاد بگیریم که برای کدوم فاعل ها از was و برای کدوم فاعل ها از were استفاده میکنیم. همونطور که توی این اسلاید میبینید برای فاعل های I, he, she و it از was و به شکل منفیش هم که حالا اینجا نوشته و برای فاعل های we, you, they از were استفاده میکنیم و همونطور که میبینید برای منفی کردنش هم خیلی خیلی ساده بدون نیاز به فعل کمکی مثل don't, doesn't, didn't و اینا یک نات به was یا were اضافه میکنیم. حالا اینو بیشتر بهتون توضیح میدم. اول بیاید قسمت پازیتیوش رو با هم بخونیم و معنی کنیم. I was at school yesterday. من دیروز توی مدرسه بودم. He was at school yesterday. او دیروز توی مدرسه بود. She was at school yesterday. او زن دیروز توی مدرسه بود. It was at school yesterday. او دیروز توی مدرسه بود. حالا ایت رو اینجا ما میتونیم به شکل چه میدونم یک animal eat مثلا مثل dog یا cat در نظر بگیریم. We were at school yesterday. We were at school yesterday. ما دیروز توی مدرسه بودیم. You were at school yesterday که حالا این you هم میتونه به معنی تو هم به معنی شماها باشه و they were at school yesterday. اونها دیروز مدرسه بودن. خب همونطور که گفتم برای منفی کردنش خیلی خیلی ساده یک نات به was یا were اضافه میکنیم که میشه was not به شکل خلاصه wasn't و were not به شکل خلاصه weren't. به این شکل که I wasn't at school yesterday. He wasn't at school yesterday. She wasn't at school yesterday. It wasn't at school yesterday. من دیروز توی مدرسه نبودم. او دیروز توی مدرسه نبود و به همین شکل معنی جملمون منفی میشه. We weren't at school yesterday. You weren't at school yesterday. And they weren't at school yesterday. اونها دیروز مدرسه نبودن. دقیقا شبیه am و is و are عمل میکنه. افعال to be am و is و are عمل میکنه. جملاتی که was و were دارن. دقیقا مثل am و is و are یه نات میگیرن و جمله منفی میشه. حالا برای سوالی کردنش چه کار میکنیم؟ با این اوصافی که میگیم کلن افعال was یا were به شکل am و is و are عمل میکنن، با این اوصاف شکل سوالی کردن جملاتی که was و were دارن هم دقیقا شبیه جملاتیه که am, is و are دارن. به این جمله که میگم دقت بکنید. She is a student.
She is a student. اوکی، حالا برای منفی کردنش چیکار میکردیم؟ یه دونه not اضافه میکردیم، میگفتیم she isn't a student. برای سوالی کردنش چیکار میکردیم؟ هیچی، یه دونه جای فعل و فاعل با هم عوض میکردیم و yes no question میساختیم، یعنی سوال yes no میساختیم. میتونستیم بگیم is she a student? Is she a student؟ حالا اگه تندتر میخواستیم بگیم میگفتیم is she a student؟ دقیقا همین اتفاق هم برای was و were میفته، به این شکل که برای فایل های am, is، ببخشید I, he, she و it از فعل was و برای فایل های we, you و they از فعل were استفاده میکنیم، با این تفاوت که جای فعل و فایل عوض میشه. حالا بیایید اینا رو با هم بخونیم، معنی کنیم. Was I at school yesterday؟ من دیروز مدرسه بودم. Was he at school yesterday؟ او دیروز مدرسه بود. Was she at school yesterday؟ او خانم دیروز مدرسه بود. Was it at school yesterday؟ او دیروز مدرسه بود. حالا او اینجا یک اشیا میتونه باشه یا یک شی میتونه باشه، یک حیوان. Were we at school yesterday؟ ما دیروز مدرسه بودیم. Were you at school yesterday؟ تو دیروز مدرسه بودی. و Were they at school yesterday؟ اونها دیروز مدرسه بودن. حالا چجوری بهش جواب میدیم؟ مثل همیشه، مثلا Was I at school yesterday؟ Yes you were. Yes you were at school yesterday. یعنی البته میدونستیم که جای فایل I و you رو عوض میکنیم دیگه. Was he at school yesterday؟ Yes he was. No he wasn't. Was she at school yesterday؟ Yes she was. No she wasn't. هم جواب کوتاه در واقع مثبت و منفی رو بهتون میگم. Was it at school yesterday؟ Yes it was. No it wasn't. Were we at school yesterday؟ گفتیم جای we رو با you عوض میکنیم دیگه، ما جاش با شما عوض میشه. No you were. No you weren't. Were you at school yesterday؟ Yes we were. No we weren't. Were they at school yesterday؟ Yes they were. No they weren't. بله اونها بودن و خیر اونها نبودن. برای پاسخ بلندش هم که مثلا حالا این سوال مثال میزنیم. Was he at school yesterday؟ Yes he was. He was at school yesterday. برای منفیش No he wasn't. He wasn't at school yesterday. حالا مثلا برای they اگر بخوایم مثال بزنیم Were they at school yesterday؟ Yes they were. They were at school yesterday. No they weren't. They weren't at school yesterday. جمله کامل رو استفاده میکنیم. حالا بیاین بریم به اسلاید بعدی، به این سوالا و جوابا دقت بکنید. Was he at home yesterday؟ Yes he was. No he wasn't. جواب در واقع کوتاه مثبت و منفی. حالا بلندش Yes he was. He was at home yesterday. No he wasn't. He wasn't at home yesterday. یا به این مثال دقت بکنید. Were you at home yesterday؟ Yes you were. No you weren't. حالا اینجا جای you, we یا you, I رو عوض نکرده. Yes you were. No you weren't. برای جواب بلندش Yes you were. You were at home yesterday. No you weren't. You weren't at home yesterday. حالا بیاین یکم با هم تمرین کنیم. بهتون 20 ثانیه وقت میدم که 2 تا جمله با was و were بنویسید. منم 2 تا جمله خودم مینویسم. 20 ثانیه هم از الان شروع میشه. اگر فکر میکنید که زمانش کمه ویدیو رو پاز بکنید و با خیال راحت این 2 تا جمله با was و were رو برای من بنویسید. خب اوکی، جمله هاتون رو نوشتین. من اول براتون جمله های خودم رو میخونم. Number 1. She was at the party yesterday. She was at the party yesterday. این یه جملم، یعنی اون دیروز توی مهمونی یا پارتی بود. جمله دوم They were in the park or they were in park. اونا دیروز They were in park yesterday. اونا دیروز توی پارک بودن. اوکی؟ حالا این 2 تا جمله‌ای که دارید و نگه دارید. بهتون 10 ثانیه وقت میدم این 2 تا جمله رو خیلی ساده منفی کنید. 10 ثانیه هم از الان شروع میشه. خب جمله اول من چی بود؟ She was at the party. منفیش میکنم She wasn't at the party.
جمله دومم they were in the park، منفیش میکنم they weren't in the park. خیلی ساده، یه not به was یا wereتون اضافه میکنید. حالا میتونید در واقع خلاصه تر هم بنویسید wasn't یا weren't. حالا دوباره 10 ثانیه بهتون وقت میدم اون 2 تا جمله اولی که نوشته بودید رو تبدیل به yes no question بکنید، یعنی سوالی که جوابش با yes no هست. اوکی. خب جمله اولم چی بود؟ She was at the party. جای فعل و فاعل عوض میکنیم. Was she at the party? Was she at the party? جمله دومم They were in park. Were they in park? آیا اونا تو پارکن؟ Were they in park? خب حالا دوباره 10 ثانیه دیگه بهتون وقت میدم که جواب کوتاه و بلند مثبت و منفی برای هر کدوم بنویسید و هر کدوم از این سوالایی که ساختید. خب سوال اول من چی بود؟ Was she at the party? Yes she is. نه ببخشید. Yes she was. She was at the party. No she wasn't. She wasn't at the party. هم جمله هم در واقع پاسخ کوتاه دادم، هم پاسخ بلند، هم مثبت هم منفی. حالا جمله دومم چی بود؟ یعنی سوال دومم چی بود؟ Were they in the park? Were they in the park? آیا اونا تو پارکن؟ Yes they were. They were in the park. ببخشید آیا اونا تو پارک بودند؟ اشتباه من ترجمه کردم. Yes they were. They were in the park. No they weren't. They weren't in the park. خیلی ساده. حالا ازتون میخوام که با این مثالایی که این یعنی در واقع سوال هایی که دارید یه سوال WH بسازید. چطوری؟ خیلی راحت این ساختارتون رو که دارید به شکل yes no question WH پشتش میذارید. مثلا مثلا when was he at home yesterday مثلا. اوکی. حالا شما با توجه به WH که بلدید when where who نمیدونم how much how many اینا خیلی راحت میذاریدش پشت در واقع was یا whereتون و یه 2 تا بر من مثال 2 تا سوال WH بنویسید با همون سوالایی که دارید. خب مثال اول من چی بود؟ She was at the party. Yes no questionش کردیم. Was she at the party? حالا When was she at the party? When was she at the party؟ یعنی کی اون رفته بود پارتی، کی توی پارتی بود منظورم. حالا اون یکی مثالم They were in park. They were in park. اوکی. میخوام که حالا اولی اسم کوچنش کنم Were they in park؟ و اگر WH where رو بخوام بهش اضافه کنم where به معنای کجا. اوکی. پارک رو حذف میکنم از توی اسم کوچنم و میگم Where were they؟ Where were they که where اول WH کجا و where دوم این where هستش که یعنی اونها کجا هستن. حالا 10 ثانیه بهتون وقت میدم دوباره که این WH هایی که نوشتین WH question هایی که نوشتین رو جواب بدین. اوکی؟ خب WH اول من چی بود؟ When was she at the party? She was at the party yesterday. She was at the party yesterday. eون دیروز تو مهمونی بود. WH دومم چی بود؟ Where were they؟ اونا کجا بودن دیروز؟ They were in the park yesterday. They were in the park yesterday. اونا دیروز توی پارک بودن. خب خیلی ممنونم از اینکه ویدیو ما رو نگاه کردید. اگه دوست داشتید لایکش کنید. برامون تمرینه که این جلسه بهتون دادم 10 ثانیه 20 ثانیه بهتون وقت دادم رو کامنت کنین. من براتون تصحیحش میکنم اگر که مشکلی داشته باشه. چی شد پس؟ چیزی که قراره بر من کامنت بکنین چه 2 تا جمله مثبت، 2 تا جمله منفی با همین was over، 2 تا جمله سوالی yes no question و 2 تا جمله سوالی WH و جواب هاشون. حالا کوتاه و بلند، مثبت و منفی.
کامنت های شما قطعا به ما انرژی میده و قطعا خودتون رو توی روند یادگیری در واقع کمک میکنه. توی جلسه بعد با هم یک داستان رو با همین گرامر واز و ور میخونیم و ترجمهش میکنیم. و تا ویدیو بعدی فعلا